تمرین 11. Exercise 11. Write in Persian letters. سخت، سخت، شیرین، شیرین، بیابان، بیابان، پسر، پسر، دختر، دختر، مرد، مرد، خانه، خانه، کتاب، کتاب، بزرگ، بزرگ، اینجا، اینجا، آنجا، آنجا، امروز، امروز، دیروز، دیروز، ژولیده، ژولیده، امشب، امشب، دیشب، دیشب، گرسنه، گرسنه، دوباره، دوباره، پنجره، پنجره، قشنگ، قشنگ، خنک، خنک، کوچک، کوچک، آهسته، آهسته، همیشه، همیشه، مادر، مادر، مداد، مداد، روشن، روشن، عینک، عینک،